سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع کسین جور صحت سلامت باشین و از شما تشکر میکنم از اینکه ویدیو رو دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای پشتو از خانم پرستوی عزیز می باشه که این ویدیو با انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. میریم شروع میکنیم دوستای عزیز. در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنیم به خاطر حمایتتان از این کانال. شما ویدیوها رو میبینین، لایک میکنین و کامنت های زیبا میگذارین. تشکر از اینکه اگر شما ویدیوها را بتونین که شیر کنین با دیگر دوستا. آهنگ زیبا که من در قسمت از اینکه شاعرش کی است و کمپوزیتورش کی است هیچ معلومات ندارم. شما اگر میفهمین لطفا ما را همچنان در جریان بگذارین. پا عاشقی که هم گلیوی هم جنگونه جانانه ولی مرورش بیلمانه. این آهنگ زیبا در فریجین اسکیل و یا همون نوت‌های راگ بهروی جور شده که ما میخوایم ایره از سی شارپ بخوانم از اینجا. خب اگر ما از سی شارپ بخوانیم راگ بهروی ما یا اسکیل راگ بهروی یا فریجین اسکیل چه رقم شکل داره؟ سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا. پا عاشقی که هم گلیوی هم جنگونه جانانه ولی مرورش بیلمانه. آهنگ از ای میجر کورد شروع میشه، اینطور آهنگ از ده شروع میشه، از لاور اکتیف، یعنی این از اینجا عاشقی که هم گلیوی هم جنگونه جانانه ولی مرورش بیلمانه. شما دیدین دوستای عزیز که ما در این آهنگ هم شد رید استفاده کردیم. دا سر گا با عاشقی که آهنگ امی رقم شو میشه دوستای عزیز. این آستایی آهنگ بود و ملودی آهنگ یا انترلودش چه قسم است؟ آستایی آهنگ دینمی کرد استارت میشه و از این نمینجا راستن انترلود و ملودیش شروع میشه، یعنی که عزیز راستن دایی سا میره اینطور. اگر همراه یک انگشت کار کنیم باز قسمت دومش همراه یک انگشت این انترلودش بود که این همچنان در انتروی آهنگ همچنان امی ملودی استفاده شده. انتره آهنگ از سی شارپ ماینر کورد شروع میشه و از سا شروع میشه. جانان راشا چه پخلشو جانان جانان راشا چه پخلشو جانان. همچنان در انتره شما دیدین که ری شد استفاده شد. یک بار از سر شما ببینین دوستای عزیز. جانان راشا چه پخلشو جانان دنیا فهمیده مرگشتا جدا بشنوی جانان ولی مرورش بیلمانه. همراه 5 انگشت اگر بنوازیم جانان راشا چه پخلشو جانان جانان راشا چه پخلشو جانان دنیا فهمیده مرگشتا جدا بشنوی جانان ولی مرورش بیلمانه.
اینجا میتونیم ما یک میند زیبا هم همچنان استفاده کنیم. یعنی از سا وقتی که دوباره با دا میریم این رقم بریم که ایره ما اکسترا میتونیم که خود ما اگر خواسته باشیم بخوانیم به این طریق. دوستای عزیز، ای بود تمام آهنگ. امیدوارستم که من تانسته باشم به شکل درست تشریح کرده باشم. ریتمی که در این آهنگ استفاده شده دادرس دوستای عزیز. میریم و ما ایره تمرین میکنیم. هم گلیوی هم جنگونا جانانا ولی مرا ورش ویلمانا با عاشقی که هم گلیوی هم جنگونا جانانا ولی مرا ورش ویلمانا I'm